دانشمندان پیش بینی کردند تا سال 2030 حدود 2/3 جمعیت جهان در شهرها ساکن خواهند شد. تقریبا تمامی خونه‌ها به اینترنت وصل میشن و هوشمندتر میشن. قابل پیش بینیه که پیشرفت‌های تکنولوژی ارتباط انسان و ماشین رو تغییر میده. با نگاهی به رشد تکنولوژی میشه گفت هوش مصنوعی نقش پررنگتری در دنیا پیدا میکنه. پس آینده همین دم دستمونه و خیلی زودتر از اونچه که فکرشو میکنیم از راه میرسه. اختراعات زیادی هستن که قرار دنیا رو تحت تاثیر قرار بدن. ببینیم تو شایعات و حرفایی که درباره آینده زده میشه چه پیشبینی‌هایی وجود داره. توی این ویدیو به 10 پیشبینی که تا سال 2030 احتمال وقوع بیشتری داره میپردازیم. پس تا انتها با ما باشید. ربات‌های زنده. با پیشرفت‌های سریع هوش مصنوعی، صحبت‌ها از اینه که تا دهه آینده ربات‌ها مثل انسان‌ها روی زمین زندگی کنند. قضیه از این قراره که ربات‌های ترکیبی ساخته شده از سلول‌های بنیادی جنین قورباغه قراره برای جمع‌آوری میکروپلاستیک کنار آدم‌ها تو اقیانوس‌ها شنا کنن. جالبه که دانشمندا در موردشون میگن نه ربات‌های معمولی هستن، نه هیچ نوع موجود زنده شناخته شده دیگه. این یه دسته‌بندی جدیده، یه شکل حیات زنده و قابل برنامه‌ریزی. معمولاً متخصصان رباتیک برای استحکام و دوام بیشتر از فلز و پلاستیک استفاده میکنن. اما لوین و همکاراش مزیت‌هایی تو ساخت ربات از بافت‌های ارگانیک میبینن. ربات‌های زنده وقتی آسیب ببینن میتونن خودشون رو ترمیم کنن و بعد از تموم شدن مأموریتشون هم مثل همه موجودات زنده دیگه بعد از مرگ تجزیه میشن. باتری‌های سریع و شارژ برای خودروها. حالا که دوره ماشین‌های خودران و بدون راننده فرا رسیده، یه چالش مهم برای ماشین‌های برقی داشتن باتری یا موتوری با طول عمر بالا و قابلیت شارژ سریع هست. توی دانشگاه ایالتی پنسیلوانیای آمریکا دارن روی این موضوع کار میکنن. ایده جالبی که برای باتری مطرح کردن یه باتری خودگرم کننده هستش. این باتری از یه ورق نازک نیکل استفاده میکنه که با ایجاد یه مدار الکتریکی تو کمتر از 30 ثانیه داغ میشه و دمای داخلی باتری رو بالا میبره. بعد از شارژ شدن باتری برای خنک کردن سریعش از سیستم خنک کننده خود ماشین استفاده میشه. دوقلوهای دیجیتال. توی فیلم پیشتازان فضا، جایی که خیلی از ایده‌های نوآورانه آینده از اونجا سرچشمه گرفتن، مردم میتونستن به بخش‌های پزشکی برن و کل بدنشون رو با دقت برای نشونه‌های بیماری و آسیب اسکن کنن. الان یه سازمان آمریکایی یه اسکنر ساخته که میتونه تو حدود 60 دقیقه خیلی از نشونه‌های زیستی رو اندازه‌گیری کنه. از سطح مواد شیمیایی خون گرفته تا ساختار چربی توی کبد و نشونه‌های التهاب و حتی بعضی از تومورها رو. انتظار میره از این اطلاعات برای ساختن یه مدل کامپیوتری سه‌بعدی از بدن بیمار که بهش میگن دوقلوی دیجیتال استفاده بشه. این مدل رو میشه تو طول زمان پیگیری کرد و با هر نتیجه جدیدی که به دست میاد آپدیتش کرد. این کار باعث میشه شیوه‌های تشخیص و درمان بیماران خیلی پیشرفت کنه. چشم‌های مصنوعی. خبرهای خوبی برای کسایی که مشکلات بینایی یا بیماری‌های چشمی دارن در راهه. خیلی از نوآوری‌های جالب توجه دارن به واقعیت تبدیل میشن که دوباره قدرت دیدن رو بهشون برمیگردونن. محققان دانشگاه موناش استرالیا روی پروژه هیجان انگیزی دارن کار میکنن. اونا یه سیستمی طراحی کردن که توش فرد عینکی مخصوص میزنه که یه دوربین روش نصب شده. این دوربین اطلاعات رو مستقیم به چیپ مخصوصی که روی سطح مغز قرار گرفته میفرسته و به فرد احساس اولیه بینایی رو میده. اینترنت برای همه. با پیشرفت‌های فوق‌العاده‌ای که تو تکنولوژی می‌بینیم، به نظر میرسه تو آینده همه جا اینترنت داشته باشیم. الان تو بعضی مناطق هنوز دسترسی به اینترنت وجود نداره، ولی گوگل داره برای حل مشکل تلاش میکنه. استراتژیشون اینه که یه سری میکرو ساتلایت به اندازه یه جعبه کفش رو به مدار پایین زمین بفرستن.
این ماهواره‌ها وقتی از بالای کامپیوتر یا گوشیت رد میشن، یه مودم همراه رو که بهش وصل هستن رو روشن میکنن و اینجوری اطلاعات رو منتقل میکنن. این ماهواره‌ها هر روز 16 بار به دور زمین میچرخن و سازمان‌هایی مثل بررسی جنوبگان بریتانیا ازشون برای رسوندن اینترنت به دورافتاده‌ترین نقاط کره زمین استفاده میکنن. لباس‌های هوشمند. تحقیقات نشون میدن که تا سال 2030 حداقل 10% از جمعیت دنیا لباس‌های هوشمند میپوشن. این لباس‌ها یه چیپ داخلی دارن که میتونه اطلاعات مختلفی رو از طریق اینترنت ارسال کنه و شما میتونید به این اطلاعات دسترسی داشته باشید. برند آمریکایی تامی هیلفیگر یه خط تولید لباس هوشمند را انداخته که توش چیپ‌های کوچیک بلوتوثی به لباس اضافه شده. این چیپ‌ها به یه اپلیکیشن و بازی اختصاصی از برند تامی هیلفیگر وصل میشن و به افرادی که این لباس‌ها رو میپوشن این امکان رو میده که با تحرک تو محیط‌های مختلف امتیاز کسب کنن. وقتی این لباس‌های هوشمند رو میپوشین به یه اپلیکیشن وصل میشین و این اپلیکیشن شما رو تشویق میکنه که بدوید، بازی کنید و ورزش کنید تا امتیاز بگیرید. فرودگاه‌های ماشین‌های پرنده و پهپادها. تصور کنید خیابون‌ها خلوت‌تر باشن، چون خیلی از ماشین‌ها و وسایل نقلیه شخصی با یه جایگزین تمیز و دوستدار محیط زیست مثل یه مدل کوچیک از هواپیماهای هیوندای یا ایرباس جایگزین بشن. حالا فکرشو بکنین، اگه قراره تا سال 2030 مردم ماشین پرنده، پهپاد و هواپیماهای شخصی داشته باشن، قطعاً لازمه که فرودگاه‌های مخصوص این وسایل نقلیه جدید ساخته بشه. آجرهای ذخیره کننده انرژی. خبر خوب برای محیط زیست. دانشمندان دارن روی یه آجر جدید کار میکنن که میتونه انرژی رو تو خودش ذخیره کنه. از این آجرها میشه برای ساختن خونه و بقیه ساختمان‌ها استفاده کرد. تحقیقات جالبی در این زمینه داره انجام میشه و شاید تا یه دهه دیگه به نتیجه برسه. این آجرهای جدید قابل شارژ هستن و میتونن صدها هزار بار تو چند ساعت دوباره شارژ بشن. جالبه بدونید که دارن روی این تکنولوژی با آجرهای قرمز معمولی به عنوان یه ابرخازن کار میکنن. اگه این اختراع موفق بشه تا سال 2030 میتونیم شاهد آجرهای هوشمند باشیم که مثل باتری انرژی رو تو خودشون ذخیره میکنن. این آجرها رو میشه به شارژرهای خورشیدی وصل کرد و از انرژی پاک برای تأمین برق استفاده کرد. ذخیره سازی انرژی تو این آجرها به خاطر منافذ ریزیه که تو ساختارشون وجود داره. سفرهای فضایی، رویایی که به واقعیت تبدیل میشه. خبرهای خوبی برای علاقه‌مندان به فضا. همونطور که پیش بینی میشه، گردش‌های فضایی آرزوی خیلی‌ها به زودی به حقیقت میپیونده. تصور کنید تا سال 2030 بتونیم توی فضا سفر کنیم. با شروع شدن دوره سفرهای فضایی برای مردم، فرصت‌هایی که این اکتشافات برای دنیا به همراه داره، مسیر پیشرفت ما رو در آینده مشخص میکنه. شرکت‌های زیادی مثل بلو اورجین و اسپیس ایکس دارن روی این موضوع کار میکنن. یکی از ایده‌های جذابی که روش دارن تحقیق میکنن آسانسور فضاییه. شاید تا سال 2030 چند شرکت تحقیقاتی بتونن اولین وسیله نقلیه مسافربر رو آزمایش کنن و تا سال 2050 شاهد اولین سفر فضایی با سرنشین باشیم. ماشین‌های خودران. ماشین‌های خودران الان تو آمریکا به تعداد زیاد دارن تردد میکنن، ولی هنوز خیلی رایج نیستن و دسترسی عموم مردم بهشون راحت نیست. شرکت برگینسایت پیش بینی کرده که تا آخر سال 2030 تعداد کل ماشین‌های بدون راننده تو جاده‌های دنیا به 71 میلیون میرسه. پیشرفت‌های تکنولوژی تو ماشین‌ها باعث میشه خطرات تصادف، مصرف انرژی، هزینه‌های بیمه و آلودگی محیط زیست به خاطر ترافیک تا حد زیادی کم بشه. طبق این گزارش انتظار میره بازار جهانی ماشین‌های خودران تا سال 2030 به 325.9 میلیارد دلار آمریکا برسه. توی 5 تا 10 سال اخیر شاهد پیشرفت‌های فوق‌العاده‌ای تو تکنولوژی بودیم. قطعاً تکنولوژی داره تو تمام بخش‌های زندگی ما و البته کسب و کار نفوذ میکنه. هنوز خیلی از تکنولوژی‌های هیجان‌انگیز تو راه هستن.